جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا مو شده تو کی میایی، برفا مو شده تو کی میایی، جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا مو شده تو کی میایی، برفا مو شده تو کی میایی، چوب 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 گلزار آمده به دیدار آمده، این دلبر مزار به شکار آمده، این دلبر مزار به شکار آمده. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و بسیار شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم هر جای که هستین جور صحت سلامت باشین و شما بسیار تشکری میکنم به اینکه این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبا از نجیب جان عقل‌پرست است که به فرمایش یکی از دوستای ما این ویدیو آماده میشه. این آهنگ زیبا در فریجین اسکیل یا همون نوتای راگ بهروی جور شده و ما میخوایم که از دی بخوانیم دوستای عزیز. از اینجا خب اگر ما از اینجا بخوانیم فریجین اسکیل یا نوتای راگ بهروی چی رقم شکل داره؟ اسکیلش چی رقم است؟ سا ری گا ما پا دا نی سا سا نی دا پا ما گا ری سا. من آمدم به دیدن جانانم، ای دلبر مستانم برای از خونم، یک بوسه ندادی به من دیوانه، باز آمدن مرا خدا میدانه. دوستای عزیز، آهنگ از اینمی دی ماینر کورد شروع میشه، اما فرست انورژن این از اینجا ای سای ما از اینجا آمده دی های اکتیف رفته نداره و آهنگ از گه شروع میشه. جانانم بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا مو شده تو کی میایی، چوب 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 گلزار آمده به دیدار آمده، این دلبر مزار دل شکار آمده. تمام آهنگ اینمی از دوستای عزیز. حالا من را امرای یک انگشت نشان میتم. خب این رقم ما کورد ما اینطور است. جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا همه او شده تو کی میایی، چوب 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 گلزار آمده به دیدار آمده، این دلبر مزار
دل شکار آمده. ملودیش هم امی عین چیز است که انتخاب شده، یعنی از امی کد آهنگ ملودیش هم استفاده شده. دوستای عزیز، دایی آهنگ شما دیدین که اردوی ری یک لحظه اینی ری استفاده شد. چوب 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 گلزار آمده، بدیدار آمده، این دلبر مزار. اینی جا شد ری هم استفاده شده دوستای عزیز. خب ریتم ازی مغولی است، یعنی 7-8 تایم سیگنیچر است. ما میره دوستای عزیز در مغولی تمرین میکنیم. اگر مغولی پشتو زیبا داشته باشیم، در مغولی پشتو زیباتر است دوستای عزیز امی آهنگ. ولی ما ریتم پشتو مغولی رو ندارم و میریم ما دمی مغولی که ما در دسترس دارم دمی تمرینش میکنیم. جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا مو شده تو کی میایی، برفا مو شده تو کی میایی. جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، تو وعده به برفای زمستان دادی، برفا مو شده تو کی میایی، برفا مو شده تو کی میایی. چوب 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 گلزار آمده، بدیدار آمده، این دلبر مزار دل شکار آمده، این دلبر مزار دل شکار آمده.